به نام خدا سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. خیلی خوش اومدید به یک ویدیو دیگه از دوره پشت پرده پایتون. ما توی این ویدیو همچنان میخوایم راجع به اپتیمایزیشن و بهینه‌سازی پایتون صحبت کنیم و توی این قسمت میخوایم راجع به پیپ هول صحبت کنیم و با هم آشنا شیم که پیپ هول چی هستش. خب توی پایتون وقتی شما میخواید کدتون رو اجرا کنید، خود پایتون، خود مفسر پایتون، خود برنامه پایتون یک سری اپتیمایزیشن و بهینه‌سازی هایی انجام میده. پیپ هول که حالا با هم میبینیم چی هستش، از اون دست اپتیمایزیشن هایی هستش که در زمان کامپایل کدتون اعمال میشه. درسته، ما میگیم که زبان پایتون یک زبان کامپایلری نیست، یک زبان مفسریه، اینترپرتریه، ولی این به این معنا هستش که وقتی برنامه پایتون رو میخواید اجرا کنید، هنگام اجرای برنامه پایتون مثل سایر زبان‌های کامپایلر مثل سی، مثل سی پلاس پلاس و حالا غیره، یک عملیات پری کامپایل انجام نمیشه که خروجی اگزه به ما بده. ولی این به این معنا نیستش که برنامه پایتون کامپایل خاص خودش رو نداره. بیشتر اینجا منظور از کامپایل این هستش، اون مرحله‌ای هستش که ما کد رو میخوایم از مفسر پایتون کد رو برای ما از دات پی وای که ما ماژولای دات پی وای که ما زدیم تبدیل میکنه به دات پی وای سی، یا حالا بایت کد تبدیلش میکنه، حالا بخوایم به این اصطلاحش. پس وقتی میگیم در زمان کامپایل، منظورم در این تایم هستش. خب اما مفسر پایتون این اپتیمایزیشن، این بهینه‌سازی هایی که اعمال میکنه رو چه مواردی اعمال میکنه؟ خب تو قسمت قبل روی اینترنینگ گفتیم که مثلا تو کجاها از این اپتیمایزیشن اینترنینگ استفاده میکنه. توی این قسمت میخوام ببینیم که از کجا، اولا که اصلا پیپ هول چی هستش و کجاها از این پیپ هول، این اپتیمایزیشن پیپ هول استفاده میکنه. اولین جایی که ما از مفسر پایتون از اپتیمایزیشن پیپ هول استفاده میکنه، مواردی هستش که عبارت ما ثابت هستش. خب حالا به ما هم مثال ببینیم. فرض کنید که ما یک همچین عبارتی رو داریم. مثلا ما داریم توی کدمون، یه جایی از کدمون داریم 24 در ضرب در 60 ضرب در 60. خب خب اگر کد ما فقط یک بار اجرا شه، خب خیلی برامون این مسئله اپتیمایزیشن معنا پیدا نمیکنه. اون یک بار میخواد اجرا شه، تموم شه، بره. اما بعضی وقتا کد شما قراره هزاران یا حتی میلیون ها بار اجرا شه. چیزی که تصوری که وجود داره در عموم افراد این هستش که برنامه پایتون وقتی میخواد این کد رو اجرا کنه، کد ما رو اجرا کنه، برای هر بار که میخواد اجرا کنه، به این خط از کدی که ما رسید 24 ضرب در 60 ضرب در 60 رو حساب میکنه و ادامه فرآیند انجام میده. دوباره دفعه بعد که به این نقطه این خط رسید، دوباره اینو حساب میکنه و میره جلو. پس این فکر رو با خودشون میکنن که خب حالا هر چقدر هم مدت زمانی که لازمه تا این عملیات یا این عبارت محاسبه شه کم باشه، اما این فکر به ذهن شما ممکنه برسه که خب من بیام به جای این عبارت، یعنی 24 ضرب در 60 ضرب در 60، مقدار معادلش یعنی 86400 رو بذارم. خب این به خودی خود خیلی مشکلی نداره، یعنی هیچ لحاظ نگارشی، لحاظ قواعدی هیچ مسئله‌ای نداره. اما فرض کنید که ما توی کدمون گفتیم که این مقدار 24 ضرب در 60 ضرب در 60 رو مساوی یک متغیری به اسم سکندز گذاشتیم، ثانیه ها. خب همین که اسم این متغیر سکند رو من گذاشتم، ممکنه به احتمال زیادی همچین دیدگاهی به ذهن شما بیاد که خب پس این یعنی 24 ساعت شبانه روز
هر ساعت 60 دقیقه داره و هر دقیقه 60 ثانیه داره. پس منظور دیولپر تعداد ثانیه هایی بوده که در یک شبانه روز وجود داره. همین موضوع ساده ما رو بی‌نیاز میکنه از کامنت گذاشتن و ریدیبیلیتی و خوانایی کد ما رو میبره بالا. اما اگه من بنویسم سکند مساوی 86400، خب خیلی چیزی به من القا نمیکنه. و الان ما اینجا به دو راهی گیر کردیم. آیا من باید این مقدار رو جایگزین کنم با مقدار عبارت حاصلش یا نه؟ یعنی آیا من بیام این 24 ضرب در 60 ضرب در 60 رو محاسبه کنم و تو کدم بیام این مقدار رو بذارم، یا نه بذارم هر بار پایتون این مقدار رو خودش توی هر بار اجرا حساب کنه؟ اتفاقی که میفته در اصل هستش که ما اصلا نیازی نیستش که این کد رو جایگزین کنیم. یعنی به جای 24 ضرب در 60 ضرب در 60 بیایم 86400 رو بذاریم. در اصل اپتیمایزیشن و بهینه سازی که اتفاق میفته این هستش که زمانی که ما کامپایل میکنیم کدمون رو، مفصل پایتون میاد این مقدار عددی ثابت رو که تغییر نمیکنه، یعنی همش 24 ضرب در 60 ضرب در 60 هستش و مقدارش تغییر نمیکنه، رو یک بار حساب میکنه برای ما و تو حافظه خودش این رو سیو میکنه و در دفعات بعدی که ما این کد رو اجرا میکنیم نمیاد این عبارت رو محاسبه کنه و جواب رو داره. پس شما لازم نیستش که این مقدار رو، این عبارت رو با این مقدار 86400 جایگزین کنید که از خوانایی کدتون کم شه. شما همین عبارت رو میتونید بذارید بمونه و اصلا منافاتی با خوانایی کدتون کم شه، یا اینکه فکر میکنید مثلا اکزیکیوشن یا اجرا کنتر میشه، حالا به اندازه خودش تاثیر داره. حالا ما کاری ندارم 1 میلی ثانیه 1 نانو ثانیه هر چقدر هست مثلا تأثیری نداره و خود مفسر پایتون در زمان کامپایل میاد این مقدار ثابت رو جایگزین میکنه برای خودش تو حافظه. خب این برای حالتی هستش که مقدار ثابت ما، عبارت ثابت ما از نوع عملیات ریاضی هستش. اما جای دیگه این کار انجام میده. بعضی وقتا عبارت ثابتی که ما دنبالش هستیم طول دنبالش روی دنباله اتفاق میفته و طول دنباله حاصل کوچکتر از یک مقداری هستش. خب ما بذارید با مثال توضیح بدم. دنباله ها تو پایتون ما چی گفتیم تو قسمت که راجع به دیتا تایپ ها صحبت کردیم؟ گفتیم دنباله ها یا سکونس ها تو پایتون 3 تا هستن. یا استرینگ ها هستن که ایمیوتیبلن، یا تاپل ها هستن که اونا هم ایمیوتیبل هستن، یا لیست ها هستن که لیست ها میوتیبل هستن. اگر حاصل عملیاتی که ما رو انجام بدیم طولش کوچکتر از n باشد، که حالا میبینیم n چی هستش، پایتون میاد اون عبارت رو توی مثل حالت قبل در زمان کامپایل حاصل رو حساب میکنه و تو حافظه خودش نگه میداره و در زمان اجرا از پاسخ اون عبارت استفاده میکنه. توجه کنید ما داریم راجع به عبارت هایی که ثابت هستن صحبت میکنیم. اینجا تو این مثال من گفتم تاپل 1 و 2 رو 5 بار تکرار کن. خب جوابش میشه این عبارتی که اینجا میگه، یعنی 1 و 2 5 بار تکرار شده، طولش کوچکتر از یه n هستش. خب هیچ عملیات دیگه، تغییر دیگه توش نداشتم. یا مثلا تو مثال بعدی من گفتم استرینگ علی رو که از نوع سکونس از استرینگ گفتم 4 بار تکرار کن. خب وقتی این کارو میکنم جوابش میشه 4 تا علی. پس پایتون یک بار در زمان کامپایلش این رو حساب میکنه و تو حافظه‌اش نگه میداره. و وقتی ما میخوایم کد رو اجرا کنیم دیگه نمیاد این عملیات رو، این عبارت رو واسه ما حساب کنه، مستقیم از جوابش استفاده میکنه، از وقتی که قبلا حساب کرده. یا اصلا مهم نیست، مثلا ممکنه ما 2 تا استرینگ رو با هم جمع کنیم، مثلا اگه اکبر به اضافه فاصله لطیفی، و این رو یه بار حساب میکنه و توی حافظه‌اش نگه میداره.
اما اینجوری نیستش که همه سکونس ها این کار انجام بده. اگر طول سکونس ها کوچیکتر از یه مقداری باشه، تو پایتون 3.6 این مقدار عدد 20 بود، اما در پایتون های جدید این مقدار متغیر شده و تضمینی وجود نداره که مقدارش دقیقاً چنده. حالا من توی مثال ها بهتون نشون میدم. مثلا توی سیستم من در حال حاضر این موضوع برای استرینگ ها مقدار 179 هستش و بستگی داره به اینکه شما از چه سیستمی استفاده میکنید و چه مقدار رمی دارید، چه او اسی استفاده. و این همه تاثیرگذاره تو این عدد. ولی این عدد توی استرینگ ها اینجوریه، توی تاپل ها این عدد 179 نیستش، مقدار دیگه ای هستش. اما در کل اصلا مهم نیست که این مقدارش الان متغیر شده و گارانتی نداریم، تضمین نداریم چنده. مهم این هستش که یک سری شورت سکونس رو که ما اینجا داریم در زمان اجرا پایتون، این شورت سکونس های ما انواع کانستانت هستن، ثابت هستن، تغییر نمی کنن. پایتون میاد مقدار حاصل عبارتش رو حساب میکنه و توی حافظش نگه میداره و وقتی میخواد اجرا کنه کد رو دیگه این عبارت رو حساب نمیکنه، از جوابش رو قبلا داره و از جوابش استفاده کنه. این یکی از اپتیمایزیشن ها یا بهینه سازی هایی هستش که توی پایتون اتفاق میفته. حالا توی کد با هم مثالش رو بیشتر میبینیم. توی این مثال هم چون تعدادش بیشتر از 4117 شد، کاراکتر شد، این کارو مثلا این محاسبه رو انجام نمیده و اصطلاحاً اپتیمایزیشن پیپل روی این بخش اعمال نمیشه روی آخری. پس یادتون باشه یکی از کارهایی که تو اپتیمایزیشن پیپل انجام میشه این هستش که بعضی از مقادیر که حالا نمودار مقادیر ثابت منظورمون هستش، دارم اینجا مثالش رو دیدیم، در زمان کامپایل حساب میشن و مقدار ذخیره میشه و در زمان اجرای کد از اون مقداری که قبلا محاسبه شده استفاده میشود. خب یه جای دیگه ای که اپتیمایزیشن پیپل کمک ما میکنه جایی هستش که ما از ممبرشیپ تست استفاده میکنیم. منظور از ممبرشیپ تست چیه؟ وقتی ما یه همچین کدی داریم میگیم که if این یک لیستی داریم، یک تاپلی داریم، یک چیزی داریم. خب همونطور که میبینید این لیست این لیست کانستنت هستش، مقدارش ثابته، ولی خود جنس لیست میوتیبل هستش. اپتیمایزیشن پیپل چه کار میکنه؟ اون جاهایی که براش مقدور هست، همه جا براش مقدور نیست. اگر که مثلا شما توی این لیست به جای 1 و 2 و 3 متغیر داشتید، خب چون متغیر در طول اجرای کد تغییر میکنه یا ممکنه تغییر کنه، پس دیگه این کار رو انجام نمیده. بیشتر اون جایی هستش که اون مقدار ولیو شما ثابت هستش و در طول زمان تغییر نمیکنه. خب چه کار میکنه اینجور مواقع؟ پایتون اینجور مواقع میاد چه ممبرشیپ تستی داره انجام میده، اون مقدار ثابتی که داریم، مثلا اینجا مقدار 1 2 3 داریم رو با همزاد ایمیوتیبلش جایگزین میکنه. خب لیست همزاد میوتیبلش کاپل هستش، پس پایتون اپتیمایزیشن پیپل یا مفصل پایتون وقتی میخواد اپتیمایزیشن پیپل رو اعمال کنه، اون دست از ظرف های کانتینرهایی که ثابت هستن مثل اینجا و آزمون ممبرشیپ تست داریم رو جایگزین میکنه با همزاد غیر قابل تغییرش. یعنی وقتی میخواد این کد رو اجرا کنه پایتون، تو برای خودش پشت صحنه این لیست رو تبدیل میکنه به تاپل 1 2 3. خب همزاد لیست ها تاپل ها هستن، یعنی همزاد ایمیوتیبل لیست ها تاپل ها هستن و همزاد
ست ها فروزن ست ها هستن. خب تا اینجا ما بریم مثالا رو یه چند تا مثال در عمل ببینیم و بعد برگردیم یه نکته خیلی مهم و جالب رو به هم بررسی کنیم. خب مجدد ما واسه این که طولانی نشه مادم از قبل اینا رو یک تا مثالا رو نوشتم. خب من اینو پاک کنم هنوز دارم فعلا. خب فعلا یه تابع تعریف کردم واسه مای فانکس و بازم اون چیزا رو نوشتم. مثلا گفتم A مساوی 24 ضرب در 60 ضرب در 60. B یه تاپل رو 5 بار تکرار کردم. C علی رو 4 بار تکرار کردم. D این استرینگ رو با هم جمع میکنم و توی E این استرینگ نصف تنها طولانی رو مثلا IAM پایتون دیولپر رو 179 بار گفتم تکرار کن و F رو هم گفتم 5 بار تکرار کن. من وقتی این کد رو اجرا کنم، خب من این کد رو اجرا کردم و حالا میخوام که ببینم که اپتیمایزیشن پیپل داره چیکار میکنه. برای اینکه بتونم مقادیر پیپل رو ببینم کاری که انجام میدن این هستش که مای فانکس رو می‌نویسیم از متد کد داندر استفاده میکنیم که یک متد معنادار خاص هستش برای پایتون که حالا در بخش OOP خیلی بیشتر باش آشنا میشیم و میایم این رو فراخوانی میکنیم کوکانس. اگر من این رو اجرا کنم من پرینت هم بردارم که واضح تر بشه. همونطور که میبینید توی این حاصلش این 86400 خودش اومده حساب کرد توی حافظش نگه داشته. این 86400 چی بود؟ حاصل این مقدار بود. پس اومده مقدار 24 ضرب 60 رو خودش حساب کرده گذاشته. همونطور که میبینید تعداد این سکونس من از یه ترشولدی کمتر بوده و این ترشولد رو میبینید چون از اون ترشولد ما کمتر بوده اومده محاسبه کرده جواب این. همینطور برای C که علی من 4 بار تکرار کردم. همینطور برای D. اما مفسر پایتون بسیار اپتیمایزیشن پیپل همون که میبینید این استرینگ رو که 179 بار من گفتم تکرار کن چون طولش بیشتر از اون ترشولدی که ازش بوده بیشتر میشه دیگه نیومده مثل موارد قبلی مقدار رو حساب کنه، فقط نوشته IAM Python developer و 179. در مورد F آخری همونطور که میبینید اصلا محاسبش نمیکنه چون این لیست از نوع ایمیوتیبل ها هست، از نوع میوتیبل هستش و ممکنه در ادامه فرآیند دوچار تغییر شه، چیزی بهش اپند شه، چیزی ازش پاپ شه. پس چون این میوتیبل هستش و کانستنت نیستش مفسر پایتون نمیاد این عبارت رو اول حساب کنه و تو حافظش نگه داره. اما اگه مثلا این مقدار من کمتر میکردم مثلا 170 میذاشتم و دوباره اجرا میکردم همونطور که میبینید اومد این استرینگ رو تو حافظش نگه داشت. این عدد توی سیستم بنده 179 من از پایتون 3.12 دارم استفاده میکنم. ممکنه توی سیستم شما عدد چیز دیگه ای باشه. توی پایتون ورژن گارانتی وجود نداره ولی تو پایتون 3.6 مقدارش 20 بود ولی الان نمیشه گفت بگم. مثلا توی اینجا مثلا من 129 میذارم دیگه اون تاپل رو هم برای من تکرار نمیکنه 129 بار. خب حالا بریم سراغ ممبرشیپ تست. فرض کنید من یه تابعی دارم دوباره مای فانک 2 اش میگم اگر ای داخل این استرینگ باشه و حالا اصلا کاری ندارم داخل ایف مثلا هیچ چیز مهم نیست که چیکار میکنه اصلا هیچ برای نمیدونم پس میکنمش. این رو من اجرا کنم و دوباره همون دستور داندر کوکانت رو اجرا کنم. همونطور که میبینید
لیست 1 2 3 تبدیل شده به تاپل 1 2 3. این قضیه فقط در مورد ایف نیست. اگر من آدمین ممبرشیپ رو در مورد ای هم به کار ببرم، یعنی در مورد فور هم به کار ببرم، توی حلقه فور داشته باشمش، همونطور که می‌بینید تو حلقه فور هم اینو تبدیل شد به یک تاپل 1 2 3. اگر تو حلقه فور رو در مورد ست ها بزنم، گفتیم ست رو تبدیل میکند به یک فروزن ست هم که می‌بینید تو فروزن ست. پس این اپتیمایزیشنی هستش که داره انجام میده پایتون. اما بریم سراغ نکته‌ای که می‌خواستیم با هم بررسیم. نکته‌ای که وجود داره وقتی که شما میخواید آزمون ممبرشیپ انجام بدید، اگر براتون مقدور هستش، خب از به جای استفاده از لیست یا تاپل از ست استفاده کنید. اگر که کدتون یه بار داره اجرا میشه و اصلا براتون اپتیمایزیشن مهم نیست، سرعت مهم نیست، خب اصلا بیخیال این بخش بشید. اما اگر کدتون داره هزاران بار اجرا میشه و شما واسهتون اپتیمایزیشن کدتون هم مهمه، سرعتش هم مهمه، خب و مخصوصا وقتی که این ظرف این کانتینر ما طولانی تر میشه، طولش بیشتر میشه، خب فقط زمانگیرتر میشه. در این موارد اگر براتون مقدور هستش از ست استفاده کنید. ست ها توی آزمون ممبرشیپ، این وقتی از این استفاده میکنیم، کلمه این منظورمه، خیلی سرعتشون بیشتره. اساساً ست ها شبیه به دیکشنری ها توی پایتون پیاده سازی شدن و همونطور که میدونید جستجو توی دیکشنری ها خیلی سریعتر هستش تا دنباله ها، چون دیکشنری ها از نوع هشمپ هستن و حالا در جای خودش بهشون ویژه خواهیم پرداخت. اما وقتی شما دارید از سکونس استفاده میکنید برای آزمون ممبرشیپ، این ای مجبور هستش که دونه دونه بره جلو. یعنی میخواد بررسی کنه که آیا ای مثلا در ای هست، یک بار مثلا ای را مساوی 1 قرار میده، یه بار 2 و یه بار 3 و همینجوری میره جلو. هرچی تعداد بیشتر باشه همین دونه دونه میره جلو، ولی توی ست اینجوری نیستش. پس اگر براتون مقدور بود، به جای اینکه از لیست یا من اینجا منظورم تاپل استفاده کنید، بهتر هستش که از ست استفاده کنید و این کار موجب میشه که سرعت نرم‌افزارتون خیلی بره و سرعت کدتون بیشتر شه. با هم ببینیم این چه تاثیر داره. خب من کتابخونه استرینگ رو ایمپورت کردم، کتابخونه تایم رو ایمپورت کردم. تو کتابخونه استرینگ یه کانستنتی از اسکی لترز ها رو، حروف اسکی رو تعیین می‌کنم. حروف اسکی رو کامل داره و ما میتونیم اونا رو ببینیم. من یک بار اومدم حروف اسکی رو به صورت حالا بذارید من بنویسمش یک بار ببینیدش. من اینو کامنت کنم یه لحظه. string اسکی letters. خب همونطور که میبینید همه حروف اسکی رو داره، چه کوچیک چه بزرگ. و حالا من یه بار بیام از قابل لیست استفاده میکنم و این استرینگ رو تبدیل میکنم به این استرینگ رو تبدیل میکنم به لیست. یه بار از تابع تاپل استفاده میکنم و تبدیلش میکنم به تاپل و یه بار از ست استفاده میکنم و تبدیلش میکنم به ست. خب همونطور که میبینید توی حالتی که لیست ما از نوع استرینگ ما تبدیل شد به لیست و تاپل، ترتیب و اوردرش حفظ شده، چون ترتیب و اوردر توی لیست و تاپل معنا داره. اما همون که مشخصه در ست ترتیب و اوردر معنا نداره. اولیش مثلا او شده مثلا برای بنده.
حالا یه تابع تعریف میکنم، تابع ممبرشیپ تست، و یه انی بهش میدم و یه کانتینری بهش میگم که برای تعداد تکراری که من مشخص میکنم برات، مثلا یه عدد مثلا من اینجا x گذاشتم، حالا هر چی دوست داشتید یه دونه از این حروف رو مثلا میگین بررسی اونجا داخل این کانتینر هستش، کانتینری که بهت معرفی میکنم هست یا نه، و داخل ایف مثلا هیچ چیزی نمیذارم، پس میکنم، فعلا برام اهمیت نداره که این داخل چی هستش. من این کار رو ران میکنم. خب یه بار میام ممبرشیپ تست رو برای 5 میلیون بار روی مای لیست که این عبارت این اولیش که لیست تبدیل کردم اجرا میکنم و همونطور که میبینید 4 ثانیه روی سیستم من طول کشید. فقط میخواست بررسی کنه که آیا 5 میلیون بار بررسی کنه که X داخل کانتینر یا همون ظرف مای لیست هست یا نه. همین عملیات رو یه بار روی تاپل انجام میدم، یعنی اون از استرینگ رو تبدیل کردم به تاپل و همونطور که می‌بینید روی سیستم من تقریبا همون 4.2 ثانیه نزدیک به همون لیست طول کشید. اما حالا تبدیلش رو میکنم، اما از الان از ست استفاده میکنم و تبدیل کردم به ست و آزمون ممبرشیپ تست رو توی ست دارم چیز میکنم و همونطور که می‌بینید مدت زمانش 4 ثانیه 45 ثانیه بیشتر طول نکشید. پس اگر که جایی براتون کد سرعتتون خیلی سرعت مهمه، میخواید اپتیمایزیشن کنین، براتون امکان داره که بیایید از ممبرشیپ تست استفاده کنیم، میخواد از ممبرشیپ استفاده کنیم، براتون ممکنه که از تاپل و لیست استفاده نکنید و تاپل و لیست رو جایگزین کنید با ست. میتونید این کارو کنید. همونطور که میبینید ست ها سریعتر هستن توی آزمون ممبرشیپ تست و باعث بهبود سرعت میشه. امیدوارم که لذت برده باشید. شما رو به خدای بزرگ میسپارم تا قسمت بعدی. خدا نگهدار شما. خداحافظ.